10 فیلم ترسناک که بر اساس داستان واقعی ساخته شدند. گاهی اوقات فیلم‌های ترسناک با استفاده از عبارت بر اساس داستانی واقعی تبلیغ و همه‌گیر می‌شوند. ولی بعضی از مخاطبان خیلی به این جمله اعتقاد ندارند. گاهی اوقات استفاده از این جمله در ژانر ترسناک باعث می‌شود تا فیلم و داستان‌های آن باور نکردنی به نظر برسد. این در حالی هست که تماشای دیگر سبک‌ها بر اساس داستان‌های واقعی محتمل‌تر و باور کردنی‌تر به نظر می‌رسد. اما هستند فیلم‌های ترسناکی که توانستند نظر بسیاری از علاقه‌مندان به سینما را به خود جلب کنند. البته این همه یه ماجرا نیست. به طور مثال در فیلم گرگ وال استریت ساخته مارتین اسکورسی، اگرچه داستان و کلیت فیلم بر اساس یک داستان واقعی و زندگی نامه جردن بلوفورد بود، اما تمام اتفاقات افتاده در فیلم عیناً شبیه به زندگی واقعی اون نبودند و کارگردان با اضافه کردن مضامینی فانتزی سعی کرد تا اثر خود را به محصولی قابل توجه‌تر و تماشایی‌تر تبدیل کند. با این حال فیلم‌های ترسناک ساخته شده بر اساس داستان‌های واقعی یکی از دلایل اصلی کشاندن مخاطبان به سالن‌های سینما محسوب می‌شوند. مخاطبانی که اگر قرار باشد فیلمی بر اساس داستانی واقعی را تماشا کنند، در انتخاب بین ژانرها سبک ترسناک را به دیگر سبک‌ها ترجیح می‌دهند. قاتلین سریالی و اتفاقات ماوراءالطبیعه و استفاده از آنها در فیلم‌های سینمایی باعث می‌شود تا با کمی احتیاط بیشتر در خیابان‌های تاریک قدم بزنیم و البته بعضی شب‌ها هنگام خوابیدن چراغ اتاق را هم روشن نگه داریم. با وجود اینکه بسیاری از فیلم‌های ساخته شده بر اساس داستان‌های واقعی چیزهایی را جعل کردند و به فیلم اضافه کردند، اما فیلم‌های دیگری وجود دارند که طبق ادعای سازندگان و البته شاهدین اتفاق اصلی درست بر اساس داستان اتفاق افتاده. همین میتواند به کابوس شب‌های بسیاری از بینندگان این نوع فیلم‌ها تبدیل شود. با تماشای این فیلم‌ها این فکر به ذهنتان خطور می‌کند که دنیا میتواند چه جای تاریک و ترسناکی باشد و چه اتفاقاتی ممکن است در گوشه کنار آن بیفتد. دوستان و همراهان کانال آلفرد، سلام. امیدوارم که حالتون خوب باشه. به یه ویدیوی دیگه از کانال آلفرد خوش آمدید. لطفاً قبل از هر چیز اگه تا حالا عضو کانال ما نشدید کانال ما را سابسکرایب و در انتها اگه از ویدیو خوشتون اومد با لایکاتون به ما دلگرمی بدید. بریم سراغ این ویدیوی ترسناک. 10. کانجورینگ. تاریخ عرضه 2013. کانجورینگ یا احضار سال 2013 روی پرده سینما رفت و به عنوان یک فیلم بر اساس داستان‌های واقعی تبدیل شد. احضار بر اساس تحقیقات دو محقق مسائل ماوراءالطبیعه با نام‌های اد و لوراین وارن روی یک موضوع عجیب و البته غیر قابل باور بود. پس از عرضه این فیلم افراد زیادی روی صحت و دقت فیلم به داستان واقعی سوال کردند و اینکه چگونه ممکن است چنین اتفاق ترسناک و البته عجیبی در دنیای واقعی بیفتد. اد و لورین در دهه 70 میلادی در جزیره رود به تحقیق درباره مسائل ماوراءالطبیعه می‌پرداختند، مسائلی که هنوز هم نمی‌توان توضیح خاصی برای آنها پیدا کرد. اد وارن چند سال بعد از دنیا رفت و همسر او اکنون 87 سال است و هیچ وقت نظری راجع به ماجراهای اتفاق افتاده در فیلم بیان نکرد، اما یکی از دوستان نزدیک به خانواده وارن ادعا کرد که تمام اتفاقات به تصویر کشیده در فیلم واقعا اتفاق افتادند. 9. The Hunting in Connecticut. تاریخ عرضه 2009. شکار در کانکیتیکوت فیلمی که سال 2009 روی پرده سینما رفت. نگاهی هنرمندانه و آزاد به داستان خانواده‌ای بود که در دهه 80 میلادی به یک مرد شورخانه قدیمی نقل مکان کردند. کارمن رید، کسی که در این خانه زندگی می‌کرد، اذعان داشت که داستان به منظور هالیوودی تر شدن فیلم کمی تغییر پیدا کرده بود، اما باز هم نکات اذیت کننده‌ای در داستان واقعی اتفاق افتاده بود. البته او درباره یکی از صحنه‌های فیلم که پرده حمام باعث مردن یکی از اقوام آنها شد
گفت که این اتفاق واقعاً افتاده بود، حادثه‌ای که هیچگاه دلیلی منطقی برای آن پیدا نشد. یکی دیگر از اختلاف‌هایی که فیلم با داستان واقعی داشت، سکانس ارتباط با مردگان بود که هیچگاه در داستان واقعی حاصل نشد، اما صحنه جنگیری که در فیلم نشان داده شد در داستان اصلی نیز اتفاق افتاده بود. 8. کشتار اره برقی تگزاس. سال عرضه 1974. فیلم کشتار اره برقی تگزاس به علت خشونت افسار گسیخته‌ای که داشت در چند کشور ممنوع اعلام شد. شخصیت اصلی در این فیلم با نام مستعار صورت پوستی شناخته می‌شد، زیرا وقتی قربانیان خود را از بین می‌برد از پوست آنها برای خود ماسک تهیه می‌کرد. اما داستان واقعی که فیلم از آن الهام گرفته پرونده فردی به نام ادوارد گین در دهه 50 میلادی بود. اد دیوانه یک قاتل سریالی بود که به درست کردن ماسک از پوست صورت قربانیان خود علاقه داشت. او همچنین تکه تکه اعضای بدن قربانیانش را در اطراف خانه خود قرار میداد. اگرچه هیچ مدرکی مبنی بر آدمخوار بودن گین وجود ندارد، اما بعضی از شواهد امکان آدمخوار بودن او را می‌دهند. وقتی پلیس او را در منزلش دستگیر کرد، درون اجاق قلب یک انسان که درون یک ماهیتابه قرار داشت پیدا کرد و وقتی از او پرسیده شد که آیا می‌خواست این قلب را بخورد، او پاسخ داد: اگر شما فکر می‌کنید دیوانه هستم. این قاتل سریالی الهام بخش فیلم‌های هالیوودی دیگری مانند سکوت بره‌ها و روانی شد. 7. کابوس خیابان الم. سال عرضه 1984. در سال 2012 نشریه نیویورک تایمز این فیلم را در لیست 1000 فیلم برتر تاریخ قرار داد. کابوس خیابان الم فیلمی خاطرانگیز راجع به یک مرد بیریخت و جن مانند بود که در طول شب وارد خواب قربانیانش شده و آنها را با استفاده از دستکش ترسناک خود از بین می‌برد. اگرچه هیچگاه ذکر نشده که کابوس خیابان الم بر پایه یک داستان واقعی بوده، اما نکات جالب و ریزی در فیلم وجود داشت که به مرگ‌های مشکوک جنوب شرق آسیا مربوط می‌شد. مرگ‌هایی که در آن قربانیان بدون هیچ دلیلی در طول خواب از دنیا می رفتن. یکی از این موارد پسر 21 ساله یک فیزیکدان بود که خوابهای غیر معمول و وحشتناکی می دید. خوابهایی که هیچ کس باور نمی کرد تا اینکه طی همان شب خانوادش با صدای جیغ و فریاد بالای تخت او رفتند و وقتی رسیدند او در خواب مرده بود. 6. دختر همسایه. سال عرضه 2007. دختر همسایه فیلمی بر اساس یک رمان با همین نام و جنایتی در دنیای واقعی بود که در سال 1965 و در ایالت ایندیانا اتفاق افتاده بود. داستان فیلم حکایت شکنجه‌های سخت و وحشیانه‌ای بود که توسط اقوام شخصیت اول فیلم بر او تحمیل می‌شد. در دنیای واقعی سیلوینیا لیکنز توسط گرترود و فرزندانش شکنجه‌های سختی را تحمل کرد. مأمور پیگیری قضایی پرونده در دادگاه اعلام کرد که مرگ لیکنز بدترین جنایتی است که تاکنون در ایالت ایندیانا رخ داده است. 5. خانواده لوتس. سال عرضه 1979. این فیلم که سال 1979 روی پرده سینماها رفت بر اساس داستان واقعی خانواده لوتس ساخته شده. خانواده‌ای که پس از نقل مکان به خانه‌ای در شهر نیویورک و با دیدن تصاویر ارواح و اتفاقهای عجیب روبرو شدند. خانه‌ای که پیش از عزیمت آنها به آن خانواده‌ای به طرز فجیع به قتل رسیده بود. این فیلم در واقع اقتباسی از کتابی است که درباره خانواده لوتس و تجربیات ترسناکی که آنها تجربه کرده بودند نوشته شده. اگرچه فیلم برخلاف کتاب یک مستند و زندگی نامه نبود و سکانس‌های خلاقانه‌ای به آن اضافه شده بود، اما بسیاری از اتفاقات درون فیلم واقعی بودند. اتفاقاتی مانند دیدن ارواح به شکل همسان، بالا پایین پریدن تخت خواب‌ها که از این فیلم یک فیلم ترسناک واقعی ساخته. 4. جاوز. سال عرضه 1975. فیلم جاوز که سال 1975 اکران شد برای کسانی که فیلم را دیده‌اند دلیل اصلی ترس محسوب می شود که از کوسه ها و آبهای بیکران دارند.
فیلم بر اساس رمانی با همین نام و داستان یک افسر پلیس در جزیره کوچک بود که به شکار کوسه سفید و درنده رفت. این فیلم بر اساس حملات واقعی در سال 1916 و در فصل توریستی سال اتفاق افتاد. اتفاقی که سران محلی آن را کم اهمیت جلوه داد و ساحل دریا را ممنوع اعلام نکردند تا اینکه گروهی از مردم وارد آب شده و این کوسه قاتل را شکار کردند. بعضی از اتفاقات و شخصیت‌ها در فیلم و داستان واقعی به نظر مشترک می‌آمدند و اگرچه ذهن این اثر صحت این اشتراک را تکذیب کرد، اما داستان حمله کوسه‌های قاتل در سال 1916 در ذهن نویسندگان این فیلم بوده، تا جایی که یکی از شخصیت‌های فیلم یعنی برادی به داستان واقعی سال 1916 اشاره می‌کند. هنوز مشخص نیست که یک کوسه سفید قاتل مسئول حمله‌ها بود و یا گروهی از کوسه‌های نر، زیرا بعضی از حمله‌ها در آب‌های شیرین اتفاق افتاد. 3. زنده خورده شده. سال عرضه 1977. فیلم زنده خورده شده روایت داستان یک قاتل سریالی و صاحب یک هتل محلی و کوچک بود که بدن قربانیانش را برای خوردن جلوی یک تمساح بزرگ خانگی میانداخت. داستان واقعی به داستان فیلم شبیه است و بازگو کننده داستان جو بال، اپراتور خوشمشته به مسافرخانه در ال مندروف ایالت تگزاس در اوایل دهه 1900 میلادی بود. بنابر گفته بعضی، بال روبروی مسافرخانه یک حوضچه پر از تمساح درست کرده بود. وقتی پلیس درباره ناپدید شدن همسر او از بال سوال کرد، یکی از پیشخدمتان مسافرخانه اعتراف کرد که او را در خلاص شدن از دست اجساد کمک کرده. 2. جنگیری. سال عرضه 2005. فیلم جنگیری روایت داستان یک کشیش کلیسا است که به جرم قتل امیلی روز به دلیل شکست در جنگیری در دادگاه محاکمه می شود. در این فیلم حقایقی وجود دارد که برگرفته از یک داستان واقعی است. میشل، دختری آلمانی، پس از ماه‌ها قرار گرفتن در شرایط سخت جنگیری توسط دو کشیش به دلیل گرسنگی و کم شدن آب بدن از دنیا رفت. او به دلیل بیماری که پزشکان اختلال در تشخیص هویت تشخیص داده بودند سالها تحت درمان بود. کشیش‌ها و والدین او توسط دادگاه مجرم شناخته شدند و داستان مرگ غمناک این دختر آلمانی زمینه‌ساز تغییر قوانین جنگیری در کلیسا شد. 1. جنگیر. سال عرضه 1973. جنگیر همان فیلم معروف و البته ترسناکی است که هنوز هم اثر خود را از دست نداده است. این فیلم که سال 1973 روی پرده سینماها رفت، داستان یک دختر 12 ساله است که توسط شیاطین و ارواح خبیث تسخیر شده. مادر او سعی می‌کند تا با کمک گرفتن از کشیش‌ها و عملیات جنگیری دختر خود را نجات دهد. بعضی حقایق از دنیای واقعی در جنگیر وجود دارد و الهام بخش آنها داستان یک پرونده در سال 1943 است. البته در دنیای واقعی جنگیری با موفقیت روی پسر تسخیر شده صورت گرفت و او به زندگی معمول خود برگشت. ولی قاعدتاً این موضوع نمیتوانست زمین ساز یک فیلم ترسناک و درام باشد. جنگیر نه تنها بر اساس یک واقعیت اتفاق افتاده، بلکه الهام بخش فیلم‌های ترسناکی که از روی داستان‌های واقعی ساخته شدن نیز شد. خب، به نظرتون کدوم یکی از این 10 مورد از همه ترسناکتر بود؟ لطفاً نظرات خودتون رو با ما به اشتراک بذارید. لایک و سابسکرایب هم فراموش نکنید. روز و روزگارتون خوش.